خبر خوشی امسال دیگه از اون خونه تکونی خسته کننده ها و سخته و نفسگیر ها خبری نیست. سلام به چنل خودت، خوش اومدی. من براتون اومدم یه چالش خونه تکونی بذارم، با هم دیگه خونمون رو تمیز کنیم. خیلی هم زود داریم شروع میکنیم، یعنی اصلا بدون اینکه بفهمی تموم شده و رفته. هم خونمون رو برق بندازیم، هم حال خودمون رو خوب کنیم. بچه ها این ویدیوها سریالیه، پس اگه همین الان داری میبینی سری منو سابسکرایب کن، زنگوله بغل رو بزن، چون من این خونه تکونی رو به عشق خودت درست کردم. یه وقت جا نمونی ازش، قسمت به قسمت، استپ بای استپ با هم دیگه پیش بریم. امسال دیگه نه خسته میشیم، نه کلافه میشیم، نه شب عیدی تا دقیقه 90 خونه تمیز میکنیم. چون این برنامه‌ای که من برات آماده کردم خیلی آسون و کوتاه و رو نظم و اصوله. همینجوری نیومدم این برنامه رو واسه آماده کنم. کلی بررسی کردم، کلی عقب جلو کردم، شماره 5 رو گذاشتم، 2 رو گذاشتم، 6، که یه چیزی واسط ساختم که اصلا هر سال انجامش بدی، حالش رو ببری، بگی دمت گرم پانی. هر روز یه کار کوچیک انجام میدیم، آخرش یه خونه مرتب و منظم نصیبمون میشه که تا یه سالم نظمش به هم نمیریزه. نتیجهش هم میشه یه خونه مرتب و منظم، یه شروع خیلی خفن واسه سال جدیدمون. الان که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، استارتش رو زدم، دی ماهه، یعنی زمان خیلی طولانی و زیادی تا عید داریم. هیچ وقت خود من تو این تایم از سال به این فکر نیفتادم که این کارو کنم، اما به عشق خودتون دارم این کارو انجام میدم. یعنی شما به من انرژی بدیم، منم به شما انرژی بدم، انجامش بدیم و بهتره کنیم. حالا چرا میخوام تو این چالش باشی؟ چون دیگه خبری از استرس و خونه تکونی دقیقه 90 تو این چالش نیست. با برنامه اصولی که من برات تنظیم کردم، هم قراره یه خونه خیلی منظم داشته باشی که از تمام سالایی که زندگی کردی این خونه تکونیت بیشتر بهت بچسبه، هم اصلا به خودت فشار نیاری. بعد اینکه کلی ترفند و ایده های خفن یاد میگیری از همینا که قبلا بهت یاد داده بودم و کلی طرفدار داشتی و هی بهم میگفتی پانی دوباره این ویدیوها بساز. تو این چالش هم جسمت سبک میشه، هم ذهنت. جدای از این قراره با هم دیگه یه عالمه انرژی خوب به هم بدیم تا حالمون عالی بشه. چون من واقعا اعتقاد دارم اگر حال خونت عالی بشه، حال دلت هم عالی میشه. واقعا هم برعکسش هست، حال دلت عالی بشه، حال خونت خوب میشه، عالی میشه، خوشگل میشه. ببین، من توی هر قسمت بهت دقیق میگم چی کار کنی، چی کجا بذاری، امروز چی کار کنی، از کجا شروع کنی. چون بیشترین سوالی که واسه همتون پیش میاد که از کجا شروع کنی. اینو دقیقاً بهت میگم که یه حال متفاوتی داشته باشی نسبت به تمام سالایی که گذشت. پس اگه میخوای خونت بی نقص باشه، همین الان تو همین چالش‌ها شرکت کن. من معمولا اینا رو به صورت دوره‌ای میذاشتم و به صورت دوره آموزشی به فروش میرسوندم، ولی امسال اصلا چون این ایده از خودتون بود، خودتون بهم گفتین که این ترفنده خونه تکونی براتون بذارم، تصمیم گرفتم اینا رو به رایگان براتون این دوره رو درست کنم، همینجا تو یوتیوب بذارم، همتون استفاده کنین، در عوض اون انرژی مثبت رو قول بدین به سمت خودم برگردونین. حالا هم تا دیر نشده، هر کسی از اطرافیانت هست که دلت میخواد تو این چالش شرکت کنه، دقیقه 90 نباشه، خونش خوشگل بشه، همین الان این ویدیو رو براش بفرست. پایینش هم براش بنویس دیگه امسال قرار نیست آخر اسفند شروع کنیم خونه رو مرتب کنیم. امسال از الان وقت داریم، با آرامش هر کاری دلمون بخواد میکنیم. آخرش هم بهتون ایده چیدن سفره 7 سین میدم، یعنی از الان با هم هستیم تا شب عید. حالا این ویدیو چون مقدمه خونه تکونی ماه، من میخوام به سوالاتی که شما تو اینستاگرام و یوتیوب از من پرسیدین جواب بدم. اولا که خونه تکونی چی هست؟ مال کدوم کشوراست؟ رسمش از کجا میاد؟ چرا باید انجام بدیم؟ مثلا این واسه منم قدیما سوال بود. همیشه به مامانم میگفتم برای چی باید خونه تکونی کنیم؟ مثلا چه کاریه؟ همش ما ایرانیاییم انقدر خودمون رو داغون میکنیم. من امروز میخوام براتون توضیح بدم که اصلا داستان خونه تکونی چیه. ببین، خونه تکونی عید یه رسم قدیمیه که
اصلا مربوط به الان نیست، از قدیم الایام بوده واسه اینکه یه حس و حال خوب تو خونه هاشون به وجود بیارن. ببین عید ما با بهار میاد دیگه، اون حس و حال نوع بیرون از خونه کاملا وجود داره. درختایی که میبینی شکوفه زده، اون سرسبزی، اون بوی خوب بهار، حالا ما میخوایم همونو توی خونمون هم بیاریم. پس یه دلیلش اینه که ما اون حس و حال خوبه و نوع و تراوت و زندگیه رو بیاریم تو خونم، از روز اول عید داشته باشیمش. یه سال نو، یه فصل نو، یه خونه نو، یه حس و حال نو. با تمیز کردن خونه اون حس و حال منفی و انرژی منفی و اون انرژی کهنه از خونه بیرون میره، یه حس و حال نو جدید و انرژی مثبت وارد خونه میشه. یعنی یه دلیل خونه تکونی اینه که ما اون انرژی منفی رو رد کنیم بره، یه انرژی مثبت رو بیاریم تو خونمون در جریان باشه. با بردن گرد و غبار، با ریختن وسایل اضافی به بیرون از خونه، با رد کردن یه سری وسایلی که نمیخواد، با کم کردن حجم وسایل خونه، این حس و حال نوعه و اون انرژی خوبه وارد خونمون میشه. دومین دلیلش اینه که آماده کنیم خونه رو برای مهمونا. میدونی که ما ایرانی‌ها رسم داریم که شب عید که میشه دید و بازدید میریم، دیدن عزیزانمون میریم، دیدن اطرافیان میریم، کسانی که خیلی وقت ندیدیمشون حتی. یعنی عید نوروز ما باعث میشه که این دید و بازدیده وجود داشته باشه. برای همین ما خونه رو آماده میکنیم برای اومدن مهمونای عزیزمون. اینجوری هم با خیال راحت هم با اعتماد به نفس از مهمونامون پذیرایی میکنیم. سومین دلیلش اینه که از شر وسایل اضافی رهایی پیدا میکنیم، راحت میشیم. این یه حس و حال خیلی خوبیه که ما ببینیم وسایلی که دیگه نیاز نداریم بهش بپذیریم آخر سالی که آقا من این لباس رو الان چند وقت نپوشیدم دیگه نمیپوشم، اینو هدیه بده به کسی که واقعا نیاز داره. اگه سالمه هدیه بده، اگه سالم نیست که باید بندازی بره. یعنی وسایل درب داغون تو به کسی نده. خب این اصلا حس خوب و حس مثبتی نداره. پس تو یه کاری که انجام میدی اینه که وسایل اضافیه رو رد کنی بره. اصلا چقدر انرژی مثبت وارد خونت میشه وسایلت حجمش کم بشه. دلیل چهارمش اینه که تو سال جدید با موفقیت شروع میکنی. ببین وقتی تو وقت داری خونه رو مرتب میکنی، البته نه با اون وضع خونه تکونی های دقیقه 90 که همه قش و زعفران، نه، با این روشی که من میگم وقتی تو خونت تمیز شده مطمئن باشی حس خیلی خوبی داری، انگیزه خیلی زیادی داری برای شروع سال جدید و احساس موفقیت میکنی، همون ابتدای به امر. این حس خوبه، انگیزه واقعا ارزششو داره که تو خونه رو مرتب کنی براش. دلیل پنجمش اینه که حال روحیت خوب میشه. ببین ما با تمیز کردن خونه، با از بین بردن گرد و غبار، با مرتب کردن یا نو کردن یه سری وسایل، ریختن یه سری از وسایل قدیمی به بیرون از خونه، همینطور که از خونمون این حجم سنگین و این انرژی منفی رو میندازیم بیرون، از ذهنمون هم پاک میشه. در کل تو ذهنمون انگار این خاطرات کهنه بد و این اتفاقای بد گذشتن هم با همون تمیز کردن خونه، تکونی کردن خونه از بین میبریم. یعنی ذهنمون هم خونه تکونی میکنیم. خلاصه که خونه تکونی یه شروع جدیده، یه انگار هشداره که تو داری سال جدید رو شروع میکنی، هم برای دلت، هم برای خونت، هم برای اعضای خانواده. اون حس خوبه رو میدی و باعث میشه که سال جدیدت با حال خوب شروع بشه. حالا شاید برات سوال پیش میاد که رسم خونه تکونی اصلا از کجا اومده؟ رسم خونه تکونی یه سنت قدیمی که از ایران باستان وجود داشته و از قدیم الایام رسم بر این بوده که با نو شدن سال جدید، با اومدن بهار، باید وسایل خونه هم نو بشه، لباس ها نو بشه و همه چی مرتب بشه، حس تازگی وجود داشته باشه. یعنی هر سالی که میاد شروع میشه ما همه چی رو از نو شروع کنیم، از کینه کدورت ها گرفته، از
وسایل خونه گرفته، از لباس گرفته، از رفتار خودمون گرفته، یعنی هر سال تجدید نظر داشته باشیم. واسه اینه که این رسم از قدیم الایام وجود داشته. حالا ما شاید نتونیم وسایل خونمون رو نو کنیم، ولی خب تمیز که میتونیم بکنیم و منم که در کنارتونم با متدای جدیدم بهتون کمک کنم تا خونه رو مثل گل بلبل بکنید برای خودتون. خونه رو گل بلبل بکنید برای خودتون. این رسم از آیین زرتشت گرفته شده. زرتشتی‌ها به پاکی و نظافت خیلی اهمیت میدادن. اونا معتقد بودن که آلودگی و کثیفی باعث دور شدن انرژی مثبت و خشم ایزدها می‌شده. برای همینم قبل از رسیدن نوروز قشنگ خونه هاشون رو تمیز میکردن تا با پاکی وارد نوروز بشن. هم دلشون هم ذهنشون پاک بشه به استقبال بهار برن. یه باور دیگه زرتشتیان این بوده که اعتقاد داشتن ارواح نیاکان شب عید میان دیدنشون، میان بازدیدشون، میان به خونه هاشون. برای همونا هم که شده خونه زندگیشون رو تمیز میکردن تا اونا با آرامش بیان و آرامش رو توی این خونه رو ببینن و لذت ببرن. خلاصه اینجوریه که این شد که خونه تکونی اومد تو خونه زندگی ما. واسه همینم ما قراره که اون رسمای قدیمی رو با هم دیگه ادامه بدیم و به استقبال بهار بریم. البته اون موقع خب یوتیوب نبوده، اون موقع پانی نبوده که با هم دیگه چالش بزنیم با عشق و حال این کار رو انجام بدیم. اون موقع یکم سخت‌تر و پیچیده تر بوده قطعا خونه تکونی کردن. البته که زیادم مثل ما درگیر کار و زندگی و اینا نبودن. حالا ما هممون شاغلیم، ولی خب بازم وضعیت ما بهتره، با هم دیگه خونه تکونی میکنیم، حالشو میبریم. حالا یه چیز جالب بهت بگم. من خودم قدیما فکر میکردم که خونه تکونی مخصوص ما ایرانی هست. بعد که یه عالمه تحقیق کردم راجبش متوجه شدم خیلی از کشورها خونه تکونی میکنن. مثلا چینیا قبل از سال نوشون میان خونه تکونی میکنن. اعتقاد دارن اگه خونهشون تمیز شه بدشانسی از خونهشون میره بیرون. یعنی دیگه بدشانسی نمیارن تو اون سال، انرژی مثبت جذب میکنن. ببین هر کدومشون یه جوری اینو تعبیر میکنن. در نهایت هممون میرسیم به تمیزی و پاکیزگی. حالا هر کی رسم و رسوم خودشو داره، ما کاری نداریم، اما واقعا در نهایت خونمون تمیز میشه دیگه. دروغ چرا؟ خیلی هم به نفعمونه. اگه چیز بدی بود میگفتیم انجام ندیم، ولی چیزی که به نفعمونه با آغوش باز میپذیریمش. توی ژاپن هم یه رسمی وجود داره به نام اوساجی. شاید اشتباه بگم، ما اگه ژاپنی اینجا داریم من مسخره نکن. اوساجی. آره، اونا اعتقاد دارن که باید قبل از شروع سال نو خونه زندگیشون، محل کارشون، مدرسه هاشون همه تمیز بشه. اصلا اوساجی به معنی تمیزکاری بزرگه، یعنی همه با هم همکاری میکنن، همه جا رو تمیز میکنن. اونا دوست دارن که مثل ما سال جدیدشون رو با نظم و پاکی شروع کنن. توی اسکاتلند هم یه سنتی وجود داره که آخر سال بدهیاشون رو صاف میکنن. خیلی مهمه دوستان، اگه دارید میشنوید بدهیاتون رو صاف کنین قبل از سال نوروز. بدهیاشون رو صاف میکنن، دلخوری ها رو از بین میبرن، کینه کدورت ها رو میبرن و تمیزکاری میکنن. اعتقاد دارن که باید با دل سبک وارد سال جدید بشن. مردم یونان هم قبل از سال جدید خونه تکونی میکنن، خونه هاشون رو تزیین میکنن، تمیز میکنن و به استقبال سال نو میرن. کشورهای همسایه هم که مثل افغانستان و تاجیکستان مثل ما نوروز دارن و دقیقاً مثل ما رسم خونه تکونی دارن. یهودی هم اعتقاد دارن که قبل از عیدشون باید خونهشون از هرچی ناپاکیه پاک بشه. همه این رسم و رسوم نشون میده که تمیزی انرژی مثبت میاره برای ما. حالا هر کس به مسلک خودش، به رسم خودش یه جوری اینو تفسیرش میکنه، ولی در کل بخوایم از نظر علمی هم بررسی کنیم، ما اگر خونمون رو تمیز کنیم حس و حال خوب سراغمون میاد. بابا خود من تا حالا 2000 بار این جمله رو به شما گفتم که موقعی که یه دور و برم شلوغه نمیتونم یه پلان طراحی کنم، نمیتونم یه مشاور دکوراسیون بدم، نمیتونم ایده های جدید خلق کنم. پس حتما باید دور و برم تمیز و مرتب باشه. واقعا کلافه میشم. حتی اگه 4 تا دونه لباس تمیز ریخته باشه رو تخت که قرار باشه تاش کنم، اول اونو تا میکنم، بعد میرم سراغ کار مهمم.
پس حالا فکر کنم دیگه حسابی توجیه شدی که امسال هیچ جوره نمیذارم از خونه تکونی قصر در بری. باید با هم دیگه کنار هم خونه تکونی کنیم، تو این چالش شرکت کنی و دوستاتم به این چالش دعوت کنی. کافیه این شیر پایین رو بزنی توی واتساپ، تلگرام یا هر جا، لینک این ویدیو رو براشون بفرستی. و اما حالا که من این چالش خفن رو دارم به عشق خودتون دورش رو ضبط میکنم، بدونین که خیلی داره ازم زمان میگیره و خیلی نیاز به بررسی داره تا بتونم یه متد خیلی خوب و خفنی رو به شما ارائه بدم که هم خسته نشین هم بگین بابا دمت گرم پانی. پس ازتون خواهش میکنم از این چالش جا نمونین. چالشش خیلی سنگین نیست، میتونیم ببین با شغلی که داریم، با هر کاری که داریم میتونیم. فقط این سابسکرایبر رو بزن، زنگوله بغل رو بزن. زنگوله رو چرا بزنی؟ به محض که من این ویدیو چالش رو گذاشتم قسمت‌های مختلفش رو تو ببینی. دوستتون دارم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودی. بای.